about the confidentiality. در مورد رازداری I'm happy to ask this person who shows up. من خیلی خوشحال میشم که از فردی که میاد اینجا اگه بیاد What's his approach on this? چه نگرشی به این داره. And I assume at that moment و اون وقت فکر کنم در اون لحظه we may choose exercises which is kind of easier to cope with. و ممکنه ما اون وقت در واقع تمرینایی رو انتخاب کنیم که ساده‌تر باشه برای تطابق این دوتا. So probably that won't be the empathy exercise, the deepest what we can do. مثلا ممکنه که ما عمیق‌ترین تمرینی که برای همدلی میتونیم تمرین کنیم ما اونجا اجرا نکنیم. And then we will figure out it. و اون وقت پیدا می‌کنیم ببینیم چیکار میشه. ببینید رازداری که ارائه میشه اینجا در مورد قصه های زندگی فردی است، نه در مورد محتوای علمی و نگرش انویسی. درست؟ و به نظر میرسه تا اونجایی که ما میفهمیم اگر بیان که اصلا قطعی نیست اونها نگران این فکرن که این فکره چیه، این مدل چیه، نه اینکه حالا مثلا من با زنم دعوام شده. اونا نگران این نیستن، چون اگه اینو باشه میرن دادگاه خانواده. نگران نیستن که مثلا من پسرمو دیروز یه چک زدم. خب اینو میرن تو مدرسه میبینن. در واقع و اگر اونها بیان در واقع میخوان فکر رو بشناسن. چون حالا یک سوء تفاهمی پیش اومده بوده، مثلا در واقع تو این حالا اطلاعات به جای ارتباط بدون خشونت گفته بودن اجتماع بدون، یعنی شما میخواید یک اجتماع رو راه اندازی کنین، نه ارتباط یعنی حالا سوء تفاهم. مثلا دیروز نسخه از کتاب در واقع ارائه شده، قبلا هم وزارت خارجه داده شده بوده نسخه کتاب. بعد اینا گفته بعد در واقع ما وقتی حتی به نوعی پیشنهاد ما بود، وقتی دیدیم اونا نگرانن گفتیم ما هیچ نگرانی نداریم که مثل یک از اعضای کارگاه، چون همچون ممکنه هر کدوم از این آدم‌ها حالا تو این کارگاه نمیدونم ولی گاه‌ها بوده تو کارگاهایی که بودیم آدم‌ها از شغل‌های نظامی، دادگاه، هر کس هر شغلی هست. پس برای ما هیچ ممکنه یه نوعی پیشنهاد ما بوده که اگه نگرانی وجود داره ما خوشحال میشیم تا نماینده‌ای رو داشته باشیم در کل هر 3 روز 2 روز بعد و کل کارگاه‌ها، چون ما دوست داریم این فرهنگ یادگیری ایجاد بشه و این اطمینان رو حداقل شخصا دارم به چیزی که دارم ارائه میدم. و اون رازداری خیلی برای من مهمه که در مورد قصه های زندگی است، نه در مورد محتوای آموزشی. Okay, ready to move on? موافقید که حرکت کنیم به جلو؟ Which group would like to start? کدوم گروه دوست داره که شروع کنه؟ Please read it slowly so we can memorize. لطف کنید به آرومی بخونید تا ما بتونیم که به خاطرمون بسپاریم. And which is the paper you gave to me? و کدوم کاغذی است که گروه شما داده؟ بخونید. So please start. من میبینم ساعت 12 شبه و تو هنوز در گمنت هستی. من احساس ناراحتی، خشم و نگرانی میکنم. نیاز به امنیت، آرامش و نظم دارم. تقاضا اینه که همین از اینجا بیا بیرون و با هم بریم خونه. یا بریم. مادر به پسر. مادر به پسر. توضیح ندادم. من فقط خواستم اینجوری بگم که مادر پسر. پسرم چی گفتش؟ گفتش برای چی اومدی اینجا؟ آبرو منو بردی، من خودم میومدم دیگه بچه نیستم. بعد زرافش گفتم که تو ناراحت شدی دوست داشتی من نیام، اما ساعت 12 شبه و من تحملم تموم شد. Thank you. ممنون. Any comments from the group? نظری هست در مورد توسط گروه به مورد این جمله که شنیدید؟ جواب مادر کدوم؟ دومش میشه بگی؟ She's thinking that it's as if mom is not interested. یه بار جملتو میگی دوباره؟ تو ناراحت شدی دوست داشتی من نیام، اما ساعت 12 شبه و من تحملم تموم شد. اون نیاز به من نیومدن یه ذره راهبرده. نیاز به استقلال داشتی و احترام. استقلال وقتی میخواد که مادرش دنبالش نره فکر کنم نیاز به استقلال داشته. نیاز به استقلال داشته و اعتماد. Anyone has suggestion how we could change this listening part? کسی پیشنهادی داره که چطوری این بخش شنیدن میشه باید دیگه تکرار کنید؟ ناراحتی نیاز به استقلال و اعتماد داشتی. نیاز به استقلال اعتماد داشتی. نیاز به تفریح. اعتراض پسریم که چرا اومدی دنبالم. What is this clearness here?
This is the place that they put some computers and the people are going there and start to game it and Thank you. I assume many of us has children here. فکر می‌کنم خیلی از ما بچه داریم اینجا. So I would like to stop here for a moment. دوست دارم جای لحظه صبر کنیم. And to connect with ourselves a little deeper. What needs can we meet by going to these places? و یه مقدار با خودمون مرتبط بشیم و ببینیم با رفتن به چنین مکان‌هایی ما کدوم نیاز خودمون رو میتونیم متحقق کنیم. I heard one is play. یه دونه شنیدم در مورد بازی. What else? دیگه چی؟ ارتباط. Connections. Connection with the groups of different friendship, peer groups, independence, excitement, intimacy. Intimacy. وقت گذرون. Waste of time. Waste of time. Do we consider it as a need? اتلاف وقت رو ما به عنوان نید شناسایی نمی‌کنیم. What need do I try to meet when I waste time? وقتی من دارم وقتم تلف می‌کنم کدوم نیازم رو دارم متحقق می‌کنم؟ Rest. Rest. خونه نباشن که یعنی سرصدای Be far from home. Yeah. Be far from home to not hear the. Once a young man educated me. یه مرد جوان به من یاد داد. He asked me, do you know why is it good to play with computers? از من پرسید میدونی چرا خوبه که آدم با کامپیوتر بازی کنه؟ It never criticizes me. اون منو انتقاد نمی‌کنه. The game is very clear. مسابقه خیلی شفافه و And مشخصه. I know it's maybe the computer have more scores than me. من میدونم که ممکنه کامپیوتر بیشتر از من نمره داشته باشه. But it never hurts. ولی ناراحتم نمیشه. If I speak with my mommy, ولی وقتی با مادرم صحبت میکنم I receive so much criticism. من خیلی انتقاد دریافت میکنم. If I play with my mates, اگه با همسالانم رابطه بازی کنم I may tell myself I'm not as good as them. من ممکنه فکر کنم که من به اندازه اونا خوب نیستم. So the computer game is the safest place you can have. بازی با کامپیوتری امن‌ترین جایی که میشه پیداش کرد. So to protect myself from pain. برای اینکه از خودم حمایت کنم و مراقبت کنم در مقابل درد. And if you go to your child with this attitude, و اگه با بچه‌تون به این روش برخورد کنید با این نگرش برید just to see there is another human being با وقت می‌بینید که یک انسان دیگه اونجاست who would like to have some rest, که میخواد استراحت داشته باشه who is yearning for a safe place. که اشتیاق داره که یک مکان امن پیدا کنه Not this rascal who is not doing his homework and not going back home time and lots of judgments in your head. نه با این نظارتایی که اون وظیفه‌ش انجام میده تکالیفش انجام نمیده سر ساعت خونه‌شون نمیره But the full understanding, با or یک درک کامل you can never have full understanding, but a deep understanding what this means to them. و با یک درک عمیقی بریم تا ببینیم این برای اونا چه معنی داره You can connect with them in a much deeper level. اون وقت میتونیم در سطح عمیق‌تری باشون مرتبط بشیم I believe if I am a parent من اعتقاد دارم اگه والدین باشم and I let my child to do whatever he wants to do, و اجازه بدم که بچه‌م هر کاری که میخواد انجام بده it's equally dangerous than to be very strict. به همین خطرناکیه که اگر خیلی محدود کننده باشن و قاطع For the child and for me as well, برای کودک و همچنان برای من the connection is a number one priority. ارتباط اولویت اول But it's very, very difficult to connect with them. برای خیلی خیلی سخته که بریم باشون با ارتباط برقرار کنیم. The main problem is مشکل اصلی اینه که because we really love them. به خاطر اینکه ما خیلی دوستشون داریم. We really care for them. خیلی بهشون توجه داریم و مراقبشون. And very often the behavior of my child, و خیلی وقتا رفتار بچه من it's kind of the manifestation of my work. خیلی وقتا منصه ظهور کار منه. If I didn't say good morning to our neighbor, اگه من صبح بخیر به همسایم نمیگم my mommy had this image she was a failure of teaching basic things to her son or daughter. مادر من این تصور رو داره که تو کارش ناموفق بوده و نتونسته من تربیت کنه چون من محصول اونم. And it is a very frustrating thing این خیلی ناامید کننده است because I have no control over of the behavior of my child. به خاطر اینکه من کنترلی بر رفتار کودکم ندارم. But still the effectiveness of my work is measured by his or her action. و تأثیر کار من ارزیابی میشه با رفتار اون.
So it's very important to have clarity. خیلی لازمه که ما وضوح داشته باشیم. What is really important and what do I want? چه چیزی مهمه و من دقیقاً چی میخوام. How do I measure my success as a parent? چطوری میتونم ارزیابی کنم کار خودم رو به عنوان یک والدین. If I have the sense I am responsible for my child, اگه فکر میکنم مسئولم در قبال بچه‌م، I will suffer a lot. من خیلی رنج میبرم. The sooner I acknowledge هر چقدر زودتر تشخیص بدم he has his own choices اون انتخاب‌های خودش رو داره and he is going to live with the circumstances. و اون میره زندگی کنه با پیامدهای اون. But of course, البته I don't let a 2-year-old just to run on the busy street with many cars. به بچه 2 ساله اجازه نمیدم که وسط یک خیابون شلوغ با خیلی ماشین ها بدوه. So I'm very mindful which choices I give to them. برای همین خیلی من دقیق هستم که چه گزینه‌های انتخابی رو در اختیارش میذارم. So I said this because I just would like to acknowledge من این رو گفتم چون میخوام در واقع تجلیل کنم و قدر بدونم it's almost impossible تقریبا غیر to be ممکن همیشه really empathic with our children که همدلی کنیم به بچه‌هامون. because they are so important for us what they do. به خاطر اینکه اونا خیلی برامون مهمه. And I so much see the danger to be at the computer place at 12 o'clock at midnight. و من متوجه هستم که چقدر خطر داره که تو یه مرکز کامپیوتر باشیم 12 شب. At the same time, I believe this is what leads us where we would like to go. و از من اعتقاد دارم که این نیازهایی است که داره اونجا متحقق میشه. Connection before correction. ارتباط قبل از تصحیح. So first we would like to connect with our children. ما اول می‌خوایم با بچه‌مون مرتبط بشیم. And when this heart-to-heart connection was created, و وقتی که این ارتباط قلب با قلب مهیا شد، then there is space for recommendation how to change his or her behavior. بعد اون وقت مرحله این ایجاد میشه که ما چطور می‌خوایم تغییر رو در رفتارش ایجاد کنیم. مرحله Make myself clear? آیا خودم رو تونستم بیان کنم؟ Any questions, comments? Yes. زیاد پختش نکردم ولی اشاره کردید به اینکه ما اجازه نمیدیم بچه‌مون توی یه اتوبان شلوغ بدون یا بازی بکنن. ما توجیه نیروی حمایتگرمون رو به بچه چطور دقیقاً انجام میدیم و از طرفی من خودم ارتباط نیروی حمایتگر با زبان زندگی دقیقاً درک نمی‌کنم. The use of protective power in comparison related to NBC. Can you be more specific, please? ممکنه واضح تر باشی و دقیق تر؟ I need time for doing that. Okay. Is it okay if I answer then later? Because now I can say just something general. پس ممکنه من دیرتر جواب بدم چون الان ممکنه چیز خیلی کلی بگم. Thank you. در مورد اینی که والدین مسئول کارهای فرزندانشون نیستن. As you talk, the parents are not responsible for the children's behavior. به هر حال اونا نتیجه تربیت والدینشون هست. In my understanding, در درک من me as a parent, من به عنوان والدین I'm responsible for my actions. من مسئول رفتار خودم هستم. I'm responsible for my words. من مسئول لغت‌هایی هستم که استفاده می‌کنم. How do I relate to my child? چطوری با بچه‌م ارتباط برقرار می‌کنم؟ So I cannot, if I set up the goal how my child is going to behave, اگه من این اهداف رو میذارم که بچه من قراره چطوری رفتار کنه، I doubt if I will be really successful. من شک دارم که موفق باشم. If I set up very clear goals, اگه من اهداف خیلی دقیق رو مشخص میکنم how I would like to relate to my child, که چطوری میخوام با بچه‌م رابطه برقرار کنم and to be open to any outcome, و باز هستم برای دیدن هر نتیجه‌ای، because he still has the choices, به خاطر اینکه اون حتما انتخاب خودش هم هنوز داره، then I can be satisfied sometimes. من وقت میتونم راضی باشم. بعضی وقت. Was this an answer to your question, Marcel? آیا این سوال پاسخ بود به سوال تو، مرسا؟ حالا رو شکل میکنم. I need time to think. I would, if it's not clear, I would love you to come back to this, اگه واضح نیست خوشحال میشم که دوباره در مورد این موضوع صحبت کنیم. because I believe it's a very important issue. به خاطر اینکه اعتقاد دارم این خیلی موضوع مهمیه. حالا این موضوعی هست که خیلی راجع بهش صحبت میشه. من خودم خیلی
روی مسئله حساسم که میگم هر یعنی نه اینه که حالا ما مسئول تمام تصمیمات و کارهای بچه‌ها باشیم ولی رفتار کلی اونا به هر به صورت کلی تربیت و نحوه زندگی اونا رو ما برنامه‌ریزی می‌کنیم و بعد حالا جامعه After us, the society is responsible, so we are responsible for their action and behavior. ممکن نیستم که آزاد باشن که تصمیم گیری کنن و راه خودشون رو برن. چجوری میشه بین چیزی که من شنیدم این هستش که من برداشتم از صحبت شما اینه که حرف ما مؤثر نیست، عمل ما هست که بچه زیده بچه تاثیر میذاره. خب منظور که اون کاری که انجام میدیم نه اون چیزی که میگیم. نه هر دو تاش ولی مسئول نیست. یه وقتایی هست منظور من اینه که یه وقتایی هست عمل ما و گفته‌های ما انقدر با هم متضاده که اون نوع بچه رو هم میرسه. ولی اعتقادات ما و عملکرد ما دوتایی با هم غیر مستقیم زندگی بچه ها رو میسازه. It depends what's your goal. این بستگی داره به هدف شما. Do you want your child to live their life based on your program you thought ahead of time? شما دوست دارین که بچه‌هاتون زندگی کنن طبق برنامه‌ای که شما از قبل براشون تعیین کردین؟ Or would you like to support them to unfold their own talents? و یا شما می‌خواید اونها رو حمایت کنید تا اونها بشکافن و باز کنن در واقع استعداداشون رو. To find their own values. تا ارزش‌های خودشون رو پیدا کنن. And to live based on them. و بر اساس اون زندگی کنن. Even if I have this second goal, اگه من این هدف دوم رو داشته باشم، probably most of us didn't grow up having the experience when our parents and our education system supported us to unfold our talents. حتی اگه ما چنین اعتقادی رو داشته باشیم، احتمالاً اکثر ما این تجربه رو نداریم که والدین ما و نظام آموزشی که ما رو پرورش داده با این نگاه با ما برخورد کرده باشه. So it's very difficult to manifest it in everyday life. پس خیلی سخته که ما این رو بتونیم به منصه ظهور بیاریم در زندگی روزمره. And their societies are very strict. و جامعه خیلی قاطع و محدوده. Like for example in Hungary, برای مثال در مجارستان، if you don't feel like going to school between 14 and 18, اگه شما دوست دارین که نرین به مدرسه در بین 14 تا 18، then you hardly have possibility to go to university later on. این احتمالش خیلی ضعیف میشه که شما بعدا بتونید به دانشگاه برید. So it's very limited choices. If you step out of the normal way, then پس در واقع خیلی از گزینه‌های شما کم میشه. اگه از اون جاده عادی که طراحی شده شما بیایید بیرون، گزینه‌های بعدتون خیلی محدود میشه. So I just would like to acknowledge how difficult it is to do. من فقط میخوام این رو در واقع تحکیم کنم که چقدر این کار سخته. این خط آیا مشخصه هستش که بفهمیم داریم حمایت میکنیم یا در واقع تقاضای آمرانه میکنیم؟ شما گفتید وقتی یه بچه دوست داره 2 ساله بدوه تو اتوبان، شما بدونید که اون دلش اون تقاضا داره که بدوه بره، ولی ما میگیریمش میاریم. این مشخص و واضحه. اما تو روابط با وقتی بچه‌ها نوجوان میشن به این واضحی نیست. راهی هستش که متوجه بشیم که داریم حمایت میکنیم یا داریم در واقع زور میکنیم. افکار خودمون رو میخوایم بهشون دیکته کنیم. So, are you asking you as a parent? آیا تو میپرسی که تو به عنوان یک والدین How can you check with yourself? چطوری میتونی با خودت چک کنی که Am I demanding or requesting? که آیا من دارم درخواست آمرانه میدم یا تقاضا میکنم؟ اون که حمایت میکنم. I'm supporting or I'm obliging them. I'm limiting them. I'd like to share with you a little story I have heard from Marshall. من میخوام یک قصه کوچیکی که از مارشال شنیدم براتون حکایت At the کنم. beginning when he started to apply this process into his life,
وقتی که اون شروع کرد که این فرایند رو تو زندگیش به کار بگیره، he had the same concern. این همین نگرانی رو داشت And he asked his children, و از بچه‌هاش پرسید whenever you hear something from me, وقتی چیزی از من میشنوید and you are suspicious it may not be a request, و شما شک دارید که این تقاضا باشه، please check with me. بعد بیاید با من در واقع امتحانش کنید. Ask me if is it a request or a demand. بپرسید از من که این یه تقاضاست یا درخواست آمرانه. And he felt a little astonished with the result. و این خیلی متعجب شد و متحیر شد با نتیجه. Because the next morning, بخاطر اینکه فردا صبحش before his children went to school, وقتی بچه‌اش رفتن مدرسه، his son asked him 3 things. پسرش 3 تا سوال ازش کرد. And then when he stopped, و مقصد کرد. he was very clear it was a demand. خودش خیلی واضح بود که 3 تاش درخواست آمرانه بود. You should get up, تو باید بیدار شی، brush your teeth, دندونتو بشوری، be ready by the time the school bus arrives. آماده باشی برای زمانی که ماشین مدرسه میاد دنبالت. So this might be one suggestion, این ممکنه یه پیشنهاد باشه. just to ask your children. از بچه‌تون بپرسین If you are not ready for this, که اگر آماده نیستین برای این، you can just once a day sit down روزی یه بار بشینید and just to think through what kind of questions or requests you had to your children, برید تو خلال این تقاضاهایی که شما خودتون مطرح کردین و سوالاتی که داشتین and how would you react if they would have said no. و ببینید چطور عکس العمل نشون میدید اگه اونها بگن نه. Okay, so how about to see you back at 2 o'clock? چطوره که در واقع 5 دقیقه کوتاهش کنید و 2 اینجا باشید.